همراهان گرامی سلام. در برنامه آگاهی در مورد دو موضوع مهم صحبت می کنم. 1. زندگی در یک جامعه چند فرهنگی. 2. وظایفش حقوق شهروند. توجه شما را به این دو موضوع مهم جلب می نمایم. در ادامه با من همراه باشید. زندگی در یک جامعه چند فرهنگی. زندگی در یک جامعه که در آن افراد از نژادهای مختلف وجود دارند، تجربه ارزشمند و هیجان انگیز است. زندگی در چنین جامعه مانند دنیای کوچکی است که از انواع نژادها و فرهنگها تشکیل می شود. همه افراد، چه پیر و چه جوان، از شنیدن داستانهای درباره مردم سرزمینهای دیگر لذت می برند. ما کتاب ها و روزنامه ها را می خوانیم تا در مورد عادات، فرهنگ ها و باورهای افرادی که به نژاد ما تعلق ندارند بیاموزیم. اما وقتی در جامعه متشکل از نژادهای مختلف زندگی می کنیم، این فرصت را داریم که با افراد نژادهای مختلف ملاقات و گفتگو کنیم. ما می توانیم آداب و رسوم و اعتقادات را مستقیما از آنها یاد بگیریم و این ترتیب ما درک بهتری از شیوه زندگی آنها پیدا می کنیم. به عنوان مثال، در سنگاپور و مالزی که به کشورهای چند نژادی معروف هستند، مالایی ها، چینی ها، هندی ها و دیگران چندین دهه است با هم زندگی می کنند. در مورد آنها بیشتر با خواندن کتاب و روزنامه می توانیم موضوعات مهمی یاد بگیریم. درباره فرهنگ ها و باورهای یکدیگر چیزهای زیادی می آموزیم. همچنین در جامعه چند فرهنگی همه عادت‌های یکدیگر را به نفع خود جذب می‌کنند. علاوه بر این، زندگی در یک جامعه چند فرهنگی به ما می‌آموزد که چگونه و نظرات و عقاید نژادهای دیگر احترام بگذاریم. ما یاد می‌گیریم که بردبار باشیم. ویژگی‌های کسانی که به نژاد و فرهنگ ما تعلق ندارند، درک کرده و قدردانی کنیم. ما یاد می‌گیریم که چگونه با خارجی‌هایی که شیوه زندگی آنها از چند جهت با ما متفاوت است، در صلح و هماهنگ زندگی کنیم. کمتر به غریبه‌ها و خارجی‌ها بدگمان می‌شویم. رابطه‌ای که در میان مردم از درک مشترک در یک جامعه چند فرهنگی ایجاد می‌شود، زندگی را در چنین جامعه‌ای بسیار هیجان‌انگیز می‌کند. هر جشنی از هر نژاد و فرهنگ تبدیل به جشنی همه نژادهای دیگر می‌شود. بنابراین در هر جشن سرگرمی و هیجان زیادی وجود دارد و این ترتیب درک بهتر در بین مردم در جهان ترویج می شود. از طریق هر یک از نژادها در یک جامعه چند فرهنگی، ما با کشورهای مربوطه آنها آشنا می شویم. به عنوان مثال، از طریق چینی ها و هندی ها در مالزی یا سنگاپور، ما اطلاعات زیادی در مورد چین و هند پیدا کرده ایم. در نتیجه ما درک بهتری از مردم چین و همچنان هند و طور کلی داریم. بنابراین میتوان گفت که زندگی در یک جامعه چند فرهنگی درس‌های مفید زیادی در مورد روابط انسانی به ما می‌آموزد. موضوع دوم، حقوق و وظایف یک شهروند. تقریبا هر دولت مدرن و ویژه یک دموکراسی چندین حقوق را به شهروندان خود می‌دهد، اما در مقابل از شهروندانش انتظار دارد وظایف خاص را انجام دهند. از جمله حقوقی که شهروندان در یک دموکراسی از آن برخوردار می باشند، حق پیگیری امور خود آنطور که ترجیح می دهد به دست می آورد. حق ابراز عقاید، هرچند که در باور دیگران احمقانه به نظر برسد، و هر طور که می خواهند حق حرکت دارند. حقوق شهروندان در نزد دولت بسیار مهم تلقی می شود و از آن حمایت صورت می گیرد و هر زمانی که حقوق آنها نقض شوند می تواند جبران خسارت کند. اما در یک دولت توتالیتر، حقوق شهروندی به حدی محدود شده است که او عملا آزادی ندارد. اگر قرار باشد شهروندی برای دولت وجود داشته باشد، منافع او همیشه تابع منافع دولتی است. با این وجود وظایف او بیش از حقوقش است.
با این حال حتی در یک دموکراسی از شهروند انتظار می رود که حقوق خود را در حدود قانون اعمال کند. او نباید کاری کند که ممکن شود بر حقوق دیگران تأثیر بگذارد. به عنوان مثال در اعمال حق خود برای رفتار هر طوری که می خواهد، اما شهروند نباید سعی کند با همسر مرد دیگری فرار کند یا در مورد او یا کسی سخن تهمت آمیز بگوید. به این ترتیب اعمال او نباید موجب صدمه یا آسیب به شخص یا اموال او شود. او نمی تواند هر طوری که می خواهد انجام دهد. اگر رفتاری او ناقص حقوق دیگران باشد، کسانی که از رفتار نادرست او متضرر شده اند می توانند علیه او اقدام قانونی کنند و طبق قانون کشور مجازات خواهد شد. و این ترتیب دولت از شهروندان و حقوق آنها در برابر بیفکری هر فرد در دولت محافظت می کند. البته این بدان معنا است که از هر شهروند انتظار می رود که در ایالت و وظیفه خود در قبال همشهریان خود عمل کند. همچنین از شهروند انتظار می رود که خدمات خود را برای حفاظت از دولت در زمان جنگ انجام دهد و نظم قانون را در کشور خود همیشه حفظ کند. از این رو هر شهروندی که از حقوق خود آگاه است باید به وظایف خود در قبال دولت و هموطنان خود نیز آگاه باشد. امیدوارم از این آگاهی مهم سود ببرید و به خود و دیگران توجه شهروندی را به انجام برسانید. از همراهی شما سپاسگزارم.